سبحان لطیف هستم، آوازخوان هستم. پدرجانم پسر نوزیر لطیف هستم. پدرجانم یک تن از نوازنده‌های رادیوی ملی بوده. همراه هم هنرمندا همکاری داشتن و خود ما از کابل هستیم، طرف پشاور به این خاطر آمدیم که ما در کابل طالب گرفتن. کابل ما نتونستیم در اونجا درس ما رو پیش ببریم و تمرینای ما رو کنیم در اونجا. The member of the Anim community were deprived access to their educational entity. The school is taken over by the Taliban, and one of our campus, practically under the name of protecting the Anim property, is turned into a military barrack of the Taliban. ما باید خواهش میکنیم از شما هلپ کنین، ما رو کمک کنین طرف بیرون از کشور ما رو بکشین. موسیقی ما در اون زمان ما بیاز خفه می باشیم دیگه، چطور خفه نمی باشیم؟ او دیگه بخی ما رو جگرخون کرده که موسیقی ما در اون زمان ده. We are just the first phase of the mission is completed, but still we continue until every member of this 184 remaining people in Afghanistan is out of Afghanistan in safety and reunited with the rest of the school. خب میبخشین بسیار زیاد جنه ارمینه است، نه گیتار است که ما امروز زندہ بخوانم بر شما. ما سر زمان بر شما یک آهنگ میخوانم پشتو که ما در پشاور پشتو را در 1 ساعت یاد گرفتم تقریبا. خودم نوت کردم، نشته کردم، بر شما میخوانم. خدا کنه خوشتون بیاید. گران دل بارا مجبوری دا خپکیگی ولی زمان نصیب کے غریبی دا خپکیگی ولی